بعضی از اساتید اخلاق در نجف میگفتن من ضامنم کسی که این نمازهای پنجگانه را در اول وقت بخونه به مقامات عالیه میرسد. خیلی کلام بزرگی ایشون گفت. اگر نرسید نمازهای پنجگانه را در اول وقت خون باز هم نرسید به اون مقامات عالیه به من لعن بکنه. خیلی عجیب ها، خیلی عجیبه. معلوم میشه این چیزی هم نیست، هر کاری دارد یکی از این نمازهای پنجگانه را میتونه در وسط اون کار انجام بدهد چون اول وقته. بعضی از اساتید اخلاق در نجف میگفتن من ضامنم کسی که این نمازهای پنجگانه را در اول وقت بخونه به مقامات عالیه میرسد. خیلی کلام بزرگی ایشون گفت. اگر نرسید نمازهای پنجگانه را در اول وقت خون باز هم نرسید به اون مقامات عالیه به من لعن بکنه. خیلی عجیب ها، خیلی عجیبه. معلوم میشه این چیزی هم نیست، هر کاری دارد یکی از این نمازهای پنجگانه را میتونه در وسط اون کار انجام بدهد چون اول وقته.